خونه بابا. خونه بابا همون جاییه که هیچ کس کلیدش رو ازت نمیگیره، همون جایی که تو هر ساعت از شبانه روز بری درش به روت بازه. فرقی نداره که 3 عصر بری یا 3 شب، اونجا همیشه منتظرتن. اونجا دلتنگی ها همیشه واقعیه. اونجا جاییه که بهت قور میزنن که غذا تو تا آخر بخور. جاییه که پرتقالاش مزه پرتقال میده و کتلتاش از همه جا خوشمزه تره. اونجا گل و گیاها به طرز عجیبی رشد میکنن، قنداش شیرین تر و نمکاش شورتر. اونجا بالشتا نرم تره، پتوها گرم تره، زندگی قشنگ تره. اگه خونه پدری داری، اگه خونه مادری داری به اضافه پدر و مادر، تو 10 هیچ از کل دنیا جلوی. خونه بابا. خونه بابا همون جاییه که هیچ کس کلیدش رو ازت نمیگیره، همون جایی که تو هر ساعت از شبانه روز بری درش به روت بازه. فرقی نداره که 3 عصر بری یا 3 شب، اونجا همیشه منتظرتن. اونجا دلتنگی ها همیشه واقعیه. اونجا جاییه که بهت قور میزنن که غذا تو تا آخر بخور. جاییه که پرتقالاش مزه پرتقال میده و کتلتاش از همه جا خوشمزه تره. اونجا